شروع از 14 آگوست سال روان دور ولایتی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است در شهر دوشنبه، ولایت ختلان، ولایت مختار کوهستانی بدخشان، ولایت سوخت و شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری آغاز گردید. در ولایت ختلان برگزاری آزمون مذکور جریان دارد. اثر همت میکشوید بعد 33 جمله همه شعر رو میخوانید. این سال پنجم است که آزمون جمهوریوی فروغ صوفی دانایی کتاب است برگزار میگردد و اگر ما نسبت به سال گذشته مقایسه کنیم یا با سال گذشته مقایسه کنیم، این سال خیلی خوب و تیاری ها هم در سطح خیلی بلند قرار دارد، چون که این آزمون در معنویات مردم، در روحیه مردم یک تحولات جدی را جاری نمود و خرد و کلان، پیر و جوان، همه قشرهای جامعه توانستند که به کتاب رو بیارند، کتابخوان شوند و به واسطه جهان معنوی خود را بوی گردانند. و هیئت حکمان نیز کوشش می نمایند که با دانش، فهمش، نطق، طرز بیان و لغتدانی داوطلبان برگزاری کنند که این البته برای بلند برداشتن سطح دانش و فهمش و معنویات داوطلبان نقش بزرگ دارد. لازم به ذکر است که امروز داوطلبان از ناحیه‌های دوستی، جلال‌الدین بلخی، وخش، کوشانیان، قبادیان، شهرهای نارک و لیوکن اشتراک داشتند. برای به طور شفاف برگزار گردیدن آزمون در برابر داوطلبان، آموزگاران و والدان آنها نیز از رفت برآمد فرزندانشان دیدن نمودند. من مادر زیکما و اشتراکچی آزمون فروغ صوفی دانایی کتاب است. سلام و روافزا می باشم که به واسطه طرفداری فرزندم و برای روحیه او را بلند برداشتن در آزمون ولایتی به او آمدم و خرسند از آنم هستم که فرزندی من اشتراکچی دوره ولایتی هستند. به واسطه ما رو در هر یک خواندن کتاب ها اعضا شدن، در کتابخانه اعضا شدن، در کتابخانه ولایتی، در ناحیه، در مکتب دستگیری هم نمودیم، شرایط ها فراهم آوردیم که تا اینکه کودک ما بهره‌ور شود از همه اون چیزی که پیشنهاد شده است در نامیناسیون کودکان و نورسان. و شاید از آن هم هستیم که چون این آزمون ها هست که کودکان ما وقتی خود را بیهوده صرف نکرده محض به خواندن اثرها، شعرها، حکایه ها وقتشون رو جلب نموده جهانبینی خود را به نمی واسطه وسیع می نمایند و ما از این آزمون ها بسیار هم شاد هستیم. در دور ولایتی آزمون مذکور داوطلبان با آمادگی جدی آمده سطح دانش خود را به اعضای حکمان و حاضرین نشان دادند.